بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مسائل حقوق زنان در دین مبین اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته به عنوان مقدمه اشاره شد بر این که فرمایشات الله واحد عز وجل در قرآن کریم و فرمایشات پیغمبرش علیه الصلاة و السلام در سنت پاک نبوی به طور تساوی در مورد هر دو قشر مرد و زن عنوان شده است و عنوان شد بر این که هر فردی که بدون در نظر گرفتن جنسیت بتواند فرامین ربانی و نبوی را رعایت کند و در زندگی روزمره خودش تطبیق کند، این شخص خودش را به سعادت و رستگاری نزدیکتر می کند و می تواند فردای روز قیامت خوشبخت باشد. این مسئله برمیگردد بر این که این فرد در واقع عملش چه باشد. پس تمام این موارد شقاوت و سعادت در دنیا و آخرت برمیگردد به عمل یک فرد می باشد. عمل یک فرد مهم است، نه جنسیت یک فرد. پس هر کسی که بتواند خودش را به این فرامین قرآنی و نبوی نزدیکتر کند، فردای روز قیامت نتیجهش در واقع خواهد دید. در نهایت نشست گذشته به اینجا رسیدیم که الله واحد عز وجل می‌فرمایند هو الذی خلقکم من نفس واحده و جعل منها زوجها لیسکن الیها. اوست، یعنی الله واحد عز وجل کسی است که در واقع این را در هو الذی خلقکم، شما را از یک تن آفرید. تمام این بشریت، یا بازگردیم به اصل خلقت، تمام این بشریتی چند میلیارد انسانی که امروز میبینیم، اصل و منشأ اونها، ریشه اونها برمیگردد به همین تعبیر قرآن کریم هو الذی خلقکم من نفس واحد، شما را از یک تن آفرید. بعد و جعل منها زوجها لیسکن، بعد از اون در واقع همسرش را از خودش آفرید تا در کنار او آرامش بگیرد. عرض شد در نهایت نشست گذشته بر این که تعبیر قرآن کریم این است که این دو قشر مرد و زن در کنار یکدیگر آرامش میگیرند، نمیتوانند از یکدیگر جدا باشند. و اشاره شد در نشست گذشته به تعبیر آیه دیگری هن لباس لکم و انتم لباس لهن. پس اینجاست که الله عز وجل میفرمایند که زن و مرد برای یکدیگر همانند در واقع لباس می باشند. یعنی چگونه یک فردی در اختیار لباس مناسبی برای خودش کوشش می کند، تلاش می کند، همچنین یک مرد و زن در اختیار یکدیگر بایستی تلاش کنند که در واقع هم زن باید یک فرد خوبی برای خودش انتخاب کند و در مقابل همچنین یک مرد زن خوب را، و زن خوب و مرد خوب را در چه چیزی بایستی جستجو کرد؟ در پیروی از قرآن کریم و سنت پاک نبوی. پس اینجاست که در واقع به اینجا میرسیم بر این که همان حقوقی که برای یک مرد دین مبین اسلام قائل شده که در اختیار یک زن این صفات را بایستی رعایت کنی، همچنین در مورد زن این فرمایشات صدق می کند که یک زن زمانی که در واقع خواستگاری برای او پیش قدم شود، باز هم حق شرعی او این است که همان مسائلی و همان شروطی و همان صفاتی که یک مرد دنبال اون می باشد و در زن جستجو می کند، اینجاست که حق شرعی زن هم همچنین می باشد که این صفات را در واقع در مرد هم چه جستجو کند.
و در مورد شرط و شروط هم همچنین. یک زن میتواند چنان که حتی در نهایت به توافق برسند، اینجاست که زمان اجرای عقد شرعی اینجاست که یک زن میتواند هر شرط و شروطی که داشته باشه در اونجا مطرح کند و اگر این مرد، این خواستگار، این شرایط و این شرط و شروط ها را بپذیرد، در واقع دیگر نمیتواند تخلف کند، ثبت می شود و به لحاظ شرعی و به لحاظ قانونی بایستی به این شروط هایی که پذیرفته، امضا کرده، قبول کرده چه وفا کند. وفا کردن به این گونه عهد و پیمان ها از واجبات مهم در دین مبین اسلام و افرادی که به این عهد و پیمان ها، به این شرط و شروط ها اگر وفا نکنند، یعنی این که در واقع خودشان را از احکام شرعی اسلام چه دور کردند. المسلمون علی شروطهم، حدیث نبوی علیه الصلاة و السلام. مسلمانان در واقع اونچه که شرط و شروطی بین اونها عنوان شود باعثی پایبند شوند. المسلمون علی شروطهم، الان این شامل زن و مرد می باشد. توجه فرمایید، شامل زن و مرد، یعنی هم زن و هم مرد، هر دو زمانی که در اونجا شرط و شروطی عنوان کنند، پس اینجاست که هر دو بایستی رعایت کنند. چنین نیست که در اینجا این هم خودش حقی از حقوق زنان می باشند در دین اسلام. چنین نیست که در اونجا فقط این مرد می تواند حقوق شروطی داشته باشد و عنوان کند. چنین نیست. حدیث چنین می آید که این مسلمانان شامل دو قشر مرد و زن می شود و نظیر این آیات زیادی داریم در قرآن کریم. زمانی که الله واحد عز و جل بندگان مؤمن خودش را به یا ایها الذین آمنوا خطاب می‌فرمایند، مؤمنان مورد خطاب قرار می‌گیرند. این یا ایها الذین آمنوا هرچند که به لفظ به ظاهر مذکر آمده است، اما شامل هر دو قشر مرد و زن می باشد و نظیر این در واقع خطاب‌های زیادی داریم در قرآن کریم. پس اینجاست که این خطاب‌های قرآنی کریم و خطاب‌های نبوی علیه الصلاة و السلام امثال همین المسلمون علی شروطهم، اینجاست که پس پایبند بودن به این شرط و شروط ها شامل هر دو قشر مرد و زن می باشند و این هم همانطوری که عنوان شد، این از حقوق مهم هر دوی این قشر می باشند. چنین نیست که یک قشری در واقع این شروط ها را رعایت کند و قشر دیگری رعایت نکند و چنین نیست که فقط قشر زنان بر اونها شرط و شروط ها املا شود. نه، چنین نیست. ممکن است الان بعضی از جوامع اسلامی جزء آداب رسوم مردم چنین در آمده است و یا اینکه در بعضی از جوامع اسلامی از آداب و رسوم مردم چنین است که در اونجا حقوق زنان رعایت نشود و یا اینکه با زنان مشورتی در این زمینه شود. این در واقع به اسلام بر نمیگردد، این به قوانین همین قبایل و آداب و رسوم بعضی از جوامع اسلامی برمیگردد. پس آداب و رسوم یک چیزی هستند، قانون اسلام چیزی دیگری است. اون چی که مطرح می شود قانون اسلام است. در مورد ببینیم که در قانون اسلام چه عنوان شده، چه گفته شده در مورد قشر زنان، در مورد حقوق زنان. نه اینکه ما در واقع بیاییم و بعضی جوامع را زیر نظر قرار بدهیم و بگوییم در فلان جامعه یا فلان قوم در اونجا حقوق زنان رعایت نمی شود و این دین مبین اسلام دین زیبایی نیست و الی آخره و شروع کنیم به زیر سوال بردن دین اسلام. نه، چنین نیست. پس اینجاست که قانون اسلام قانون بسیار عالی و زیبایی است و واضح و روشنی می باشد
قوانین وضعی و یا قوانینی که برمیگرده به آداب و رسوم بعضی از اقوام، این ربطی به، اگر در تضاد با اسلام باشند، ربطی به اسلام ندارن، یعنی از اسلام برگرفته نشده. پس اینجاست که ما بایستی در این زمینه ها کنجکاو باشیم، فریب دشمنان اسلام نخوریم. دشمنان اسلام برای ما القا میکنند، دست به قلم میشوند، مینویسند و همین مسائل را برای این که حجت خودشان قوی تر کنند، برای این که در نوشته هایشان بر علیه اسلام دلیلی داشته باشند، به این مسائل استناد میکنند. شروع میکنند نگاه کنید، اینطور می‌نویسند که نگاه کنید فلان کشور اسلامی است، اما ببینید حقوقشان در مورد زنان چی میگوید. فلان قوم ببینید که اینها مسلمانند، ولی ببینیم که در مورد اسلام چه اجحافی شده در مورد قشر زنان. توجه فرمایید، درست است، ممکن است در اونجا کشورهایی باشند اسلامی، اما در مورد حقوق زنان حقوقشان را پایمال می شود، و یا اینکه در بین بعضی از افراد و گروه های اسلامی هم مسائلی مطرح می شود که حقوق زنان در اونجا رعایت نمی شود. ولی این مسائل نمی توان در واقع در میزان اسلام قرار داد، نمی توان این مسائل به عنوان دلیل بر علیه اسلام مطرح کرد، چنین نیست. ما فقط در واقع برای رد کردن این موارد بایستی به قرآن و سنت استناد کنیم، استدلال کنیم، بازگردیم به آیات کریمه قرآن کریم و ببینیم که قرآن کریم در این مورد چه می‌فرمایند. همین آیه که تلاوتش هو الذی خلقکم من نفس واحده و جعل منها زوجها لیسکن علیها، این خودش پیغام مهمی است و در واقع پاسخ محکمی است برای دشمنان اسلام که میگویند اسلام در زمینه حقوق زنان اجحاف کرده است. و یا در آیه دیگری یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. چی میگوید این آیه؟ یا ایها الناس، ای مردم، خطاب است به عموم بشریت. خطابهای قرآن کریم یا این که به عموم بشریت، چنانکه یا ایها الناس بیاید، به عموم بشریت شامل مؤمن و کافر می باشد. اما زمانی که یا ایها الذین آمنوا بیاید، این فقط افراد مؤمن را مورد خطاب قرار می دهد. پس در این آیه می گوید که یا ایها الناس، ای بشریت متوجه شوید، یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى، ما را از یک مرد و زنی آفریده ایم. توجه فرمایید، یعنی اینکه تمام این بشریت از همین یک فرد و یک زنی آفریده شدند. و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، و ما در واقع اون چنان را شما زیاد کردیم، به قبایل مختلفی تبدیل شدید، زیاد شدید، گروه های زیادی شدید، قبیله شما را در واقع مطرح کردیم. چرا؟ لتعارفوا، تا اینکه همدیگر را بشناسید. و این همه در واقع وجود این همه قبیله در اسلام و الی آخری و مناطق برای چی؟ برای آسان کردن شناخت همدیگر. اما اون چی که شاهد ما در این آیه کریمه، ان اکرمکم عند الله اتقاکم، بعد از این که الله واحد عز و جل بشریت را به طور عموم، یا ایها الناس، بشریت به طور عموم، مسلمان باشد، کافر باشد، هر کسی بر هر در واقع دین و مذهب و مسلکی و یا لادین هم که باشد، تمام این بشریت داخل این خطاب می شوند. در نهایت الله واحد عز و جل به بندگان خودش، چه مؤمن باشد چه کافر باشند، به اونها این را میفرمایند که ان اکرمکم عند الله اتقاکم، من الله
همگی شما را آفریدم، همگی شما بنده من هستید. توجه فرمایید، همه شما مخلوق من هستید، اما در نهایت شما مختارید که چه چیزی در این دنیا و هدیناه النجدین اما شاکرا و اما کفورا. پس خدای عزوجل میفرمایند که ای بشریت، همگی شما را آفریدم و برای شما هم در واقع راه از چاه، خیر از شر نشان دادم، معرفی کردم، خوبی ها را، زیبایی ها را برای شما معرفی کردم، بدی ها، زشتی ها را هم برای شما معرفی کردم. الان شما اختیار دارید، من شما را مجبور نمی کنم که چه راهی انتخاب کنید. شما را آزاد قرار دادم تا اینکه خودتان اختیار کنید و بدانید در نهایت این آیه پیغام الله واحد عزوجل برای بندگانش این است که بدانید که بهترین شما، گرامیترین شما، محبوبترین شما نزد من با تقواترین شماست. یعنی هر کسی که ایمان بیاورد، از الله واحد عزوجل، از آفریدگارش بترسد که گناه مرتکب نشود، اون نزد من محبوب است. چرا که در واقع به فرامین من الله واحد عزوجل عمل کرده است. پس توجه فرمایید، در نهایت این پیغام الله واحد عزوجل در ذات خودش حقی از حقوق زنان هم در اینجا مطرح می باشد. چرا که در اینجا عموم بشریت الله واحد عزوجل مورد خطاب قرار می دهد که هر کسی که تقوای بیشتری داشته باشد نزد من محبوب تر است. الان این فرد زن باشد مرد باشد، برای من فرق و تفاوتی در این قضیه وجود ندارد. پس این فرمان الله واحد عزوجل بعد از اینکه بشریت را مورد خطاب قرار میدهد و برای اونها در واقع مسائلی روشن میفرمایند و اونها را دعوت میکند، بعد در نهایت به اونها میفرمایند که محبوب ترین شما نزد من با تقواترین شماست. در اینجا ملاک و معیار تقواست نه جنسیت. توجه فرمایید. پس اینجاست که این آیه هم باز هم حقوقی از حقوق زنان در دین مبین اسلام در واقع میرساند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.